تیتر اول امشب: مذاکرات تاریخی لبنان با اسرائیل. برای اولین بار در 30 سال گذشته دو کشور درباره قلمرو دریاییشان در مدیترانه در شهری مرزی مذاکره می‌کنند. درست 3 هفته دیگر تا انتخابات ریاست جمهوری آمریکا باقی مانده، دونالد ترامپ و جو بایدن پول و انرژیشان را خرج ایالت‌های مردد می‌کنند. امشب نگاهی به نقش کلیدی فلوریدا و واکنش ابراهیم رئیسی به چرخاندن گروهی از متهمان در خیابان‌های تهران. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. لبنان و اسرائیل، دو کشوری که هنوز رسما در جنگن، تا ساعتی دیگر برای اولین بار در 30 سال گذشته با هم مذاکره می‌کنند. این مذاکرات با وساطت سازمان ملل متحد و آمریکا و محدود به اختلافات مرزی دریایی دو کشور در مدیترانه است، جایی که منابع غنی نفت و گاز داره. هرچند این مذاکرات محدوده، دو طرف مستقیما هم با هم گفتگو نمی‌کنند، اما این از اهمیت تاریخی این دیدار کم نمی‌کنه. در طول برنامه گروهی از زبده‌ترین خبرنگاران و کارشناسان ما را همراهی می‌کنند. اول از همه بریم به شمال اسرائیل. اشکان صفایی خبرنگار ما از حیفا با ماست. اشکان، جزئیات این مذاکرات چیه؟ بله، خب مذاکرات حدوداً 14 ساعت دیگه، یعنی ساعت 10 صبح به وقت محلی، 10:30 صبح تهران آغاز میشه. دو طرف در یک چادر مربوط به نیروهای سازمان ملل یونیفیل در 200 متری درون خاک لبنان در نزدیکی روستای ناقوره خواهند بود. گفته شده که هر دو طرف همزمان در چادر خواهند بود، اما به جای اینکه مستقیما با همدیگه حرف بزنن، هر کدومشون هیئت سازمان ملل رو مخاطب قرار خواهند داد. اما در مورد مسائلی که امروز گذشت پیرامون این مذاکرات، یووال اشتاینیس وزیر نیروی اسرائیل در یک توییتی نوشت و تاکید کرد که این مذاکرات تنها به موضوع در واقع مرزهای آبی محدود هست و قرار نیست به مقدمه‌ای باشه برای صلح میان دو کشور. از اون طرفیه که مقام وزارت نیروی اسرائیل به خبرنگاران گفت که اگر به گفته او لبنانی‌ها با موضع عملگرایانه وارد مذاکرات بشن، میشه در چند هفته یا نهایتاً چند ماه به نتیجه رسید. از طرفی دیگه در لبنان میشل عون رئیس جمهور لبنان هم امروز با تیم مذاکره کننده لبنانی دیدار کرد و در واقع به اونها گفت که امیدوار هست که این مذاکرات به نتیجه‌ای برسه که منافع لبنان تامین بشه. اما در مورد خود مرز باید گفت که لبنانی‌ها میگن که مرز باید ادامه خط مرزی زمینی باشه و اسرائیل میگه که باید در واقع عمود باشه بر زمین در نقطه مرزی که هر کدومش به حال یک مقداری فرق میکنه اون زمینی که در دریا به اونها خواهد رسید و منابع اون. اشکان صفایی در حیفا، ممنونم از تو. در حالی لبنان برای مذاکرات آماده میشه که وضعیت سیاسی و اقتصادی در داخل این کشور واقعا بحرانی. امروز در لبنان داروخانه‌داران به نشانه اعتراض به اوضاع بحرانی این کشور و نبود دارو در بازار درهای مغازه‌هاشون رو بستن. میفرهاد خبرنگار ما در بیروت از وضعیت اقتصادی این کشور میگه. بیم از حذف یارانه کالا، گسترش فقر و جستجو در سطل‌های زباله برای یافتن خوراکی خلاصه اوضاع کنونی لبنان است. هنوز برای وارد کنندگان کالا در لبنان جدول زمانی لغو یارانه واردات مشخص نشده. این در حالیه که رئیس بانک مرکزی لبنان گفته که نمیتوان تا بی‌نهایت به یارانه‌های اقتصادی ادامه داد. هشدار رئیس بانک مرکزی لبنان به حذف یارانه کالا در حالی صورت میگیره که ذخیره‌های ارزی این کشور به شدت در حال کاهشه. از سوی دیگر دولت لبنان نیز نتوانسته بدهی‌های بین‌المللی خود را پس بدهد. اینجاست که میتوان گفت لبنان به سمت وضعی بحرانی تر پیش می‌رود. در همین حال داروخانه‌های لبنان نیز به نشانه نارضایتی از وضع موجود درهای خود را بستند. این داروخانه‌ها مدت هاست که از قاچاق دارو به خارج از لبنان یا احتکار آن توسط وارد کنندگان دارو رنج میبرند. تاکنون داروهای بیماری دیابت و فشار خون از بازار ناپدید شدند. رئیس سندیکای داروخانه‌داران تأکید کرده بود که تلاش بر این است که یارانه‌های دارو حذف نشود. میفرهاد، ایران اینترنشنال، بیروت.
از 3 هفته پیش که نخست وزیر لبنان مصطفی ادیب استعفا کرد، کشور با این وضعیت بحرانی بدون نخست وزیر مونده. حالا زمزمه هایی هست که سعد حریری داره خودش رو برای پست نخست وزیری آماده میکنه. همکارم علی مهتدی اینجا با ما. علی، قبل از اینکه به وضعیت داخلی سیاسی لبنان برسیم، میخوام در مورد همین مذاکرات فردا با اسرائیل ازت بپرسم. به نظرت آیا بدون چراغ سبز حزب الله اصلا چنین مذاکراتی ممکن بود؟ فردا درسته که این همونطور که خودت گفتی اولین بار در 30 سال که دارن مستقیم مذاکره میکنن، اما مذاکرات پیشین هم بوده با میانجیگری مثلا آلمان سر تبادل اسرا. در نتیجه چیز تازه‌ای نیست و توی لبنان نکته که خیلی روش دست گذاشتن این هست که مذاکرات امکان نداشته بدون موافقت مشخصا حزب الله پیش بره، اما دلیل اصلیش اختلافا این هست که بلوک بندی کردن اون منابع نفتی که در منطقه بین اسرائیل و حزب الله پیدا شده و دعوای اصلی اسرائیل و لبنان سر بلوک 9 هست که بیشترین نفت رو داره و الان در لبنان میگن که حزب الله اوکی داده به خاطر اینکه پول از توی اون مذاکرات در میاد و موضوع فراتر از موضوعات اختلافات مرزی و سیاسی هست و بحث بهره برداری از نفت هست. منتها در مورد دولت به نظر میاد که آقای حریری موفق شده با یک ابتکارعمل شخصی موضوع رو پیش ببره و اسمش هم مطرح شده. گفته میشه که فردا به عنوان نخست وزیر جدید تعیین میشه. دلیلش هم این هست که از سال 2017 در واقع عربستان سعودی و آمریکا وتویی روی آقای حریری داشتن و معتقد بودن که نتونسته حزب الله لبنان رو کنترل بکنه و خب اکنون این وتو برداشته شده به خاطر همین مذاکرات و اینکه آقای حریری هم خودش گفته که دولت تکنوکراتی قرار تشکیل بده به مدت 6 ماه که فقط مأموریتش این هست که لبنان رو از وضعیت اقتصادی بحرانیش خارج بکنه و طرح امانوئل مکرون رو به نتیجه برسونه که کمک‌های بین‌المللی سرازیر بشه به لبنان. ممنونم از تو علی مهتدی، همکارم اینجا در استودیو با ما. ترامپ که به کارزار انتخاباتیش برگشته، در سخنرانیش در ایالت فلوریدا گفت خیلی حالش خوبه و کرونا رو پشت سر گذاشته و احساس قدرت میکنه. دکترش هم گفته که تست جدید کرونا ترامپ منفی بوده. امشب در کدام آمریکا میبینیم که چرا ترامپ ایالت آفتابی فلوریدا رو برای شروع دوباره انتخاباتش انتخاب کرد. آمار و ارقام و کارشناسا میگن اگر 4 تا ایالت تکلیف انتخابات آمریکا رو روشن کنه، یکیش فلوریداست. پس جای تعجب نداره که ترامپ بعد از ترخیصش از بیمارستان کارزار انتخاباتیش رو از همین ایالت شروع کرد. این نتیجه انتخابات قبلی ترامپ فقط با اختلاف 1.2% فلوریدا رو دوباره قرمز کرد. یکی از گرمترین ایالت‌های آمریکا با 2800 ساعت آفتاب در سال که به زمین‌های گلف و خونه‌های بازنشستگیش معروفه. و شاید از اینها مهمتر این که اگر توی فلوریدا زندگی کنید، برای حقوقی که میگیرین مالیات نمیدین. بعد از اولین مناظره ترامپ و بایدن ما مستقیم رفتیم سراغ بالای 65 ساله های ایالت فلوریدا. توی یه نظرسنجی ازشون پرسیده بودن برنده مناظره کی بوده و جوابشون این بود. 40% گفتن جو بایدن و فقط 24% گفتن دونالد ترامپ. اما سوال بعد این بود: آیا نسبت به قبل از مناظره از ترامپ بیشتر یا کمتر حمایت میکنید؟ و این نتیجهش بود. 45% بالای 65 ساله ها گفتن که بعد از مناظره از ترامپ کمتر حمایت میکنن. حالا همه اینا رو بذارید کنار این نقشه. این نقشه پیرترین ایالت‌های آمریکا نشون میده که بعد از ایالت مین در شمال، فلوریدا دومین ایالت پیر این کشوره. بیش از 20% جمعیتش بالای 65 سالن و بالای 9% بالای 75 سال. از همین بالای 65 ساله ها درباره بایدن هم پرسیده بودن که نتیجهش نشون میده که بعد از مناظره 41% بیشتر از بایدن حمایت میکنند. ایالتی با جمعیت بالای 21 میلیون نفر که همیشه بین دموکرات‌ها و جمهوری‌خواها دست به دست شده. 2004 بوش، 2008 اوباما و 2016 هم که یادتونه دونالد جی ترامپ. و شاید از همه جالبتر انتخابات سال 2000 بود که جورج بوش پسر فقط با 537 رای فلوریدا رو از الگور برد. به طور تاریخی از سال 1964 تا الان به استثنای سال 1992 هر نامزد ریاست جمهوری که این ایالت آفتابی رو برده، کاخ سفید رو هم برده. خلاصه این که تا روز انتخابات حواستون به فلوریدا باشه. همکارم نیوشا سرامی از واشنگتن با ماست ولی حواسش به فلوریدا هست. نیوشا، چه گفت آقای ترامپ دیروز در این ایالت؟
فرزاد در اولین سفر انتخاباتی او پس از اون دوره بیماریش وقتی که تستش هم منفی شده خیلی تاکید داشت رو وضعیت سلامتیش که با قدرت اون رو شکست داده و همینطور از عملکرد دولتش در مورد مبارزه با کرونا دفاع کرد. مسئله‌ای که منتقدانش در این مورد به او انتقاد دارن اینه که فکر می‌کنن که داره دست کم میگیره مسئله کرونا رو و باعث میشه برای دیگران هم مسئله عادی و کم اهمیت جلوه کنه، اما طرفدارانش این رو یک بازگشت پرقدرت و امیدآفرین میدونن. او در مورد ایران هم حرف زده. فردا در گرد همایی که حضور داشت از عملکردش در مورد ایران، خروج از برجام و کشتن قاسم سلیمانی دفاع کرده. هر موقع حرف از سیاست خارجی شده در کمپینش، چه او و چه مایک پنس از نقاط مثبت و قوی سیاست خارجی خودشون نحوه مواجه شدنشون با ایران میدونن. اما از اهمیت فلوریدا گفتی و شنیدیم 29 تا الکتورال داره و دلیل این که در این 4 دوره اینقدر متفاوت بوده اینه که ترکیب جمعیتش مدام در حال تغییر. دونالد ترامپ فلوریدا رو ترک کرده و امروز در پنسیلوانیا یکی دیگر از ایالت‌هایی که سرنوشت سازه حضور خواهد داشت. جو بایدن امروز به فلوریدا باز سفر میکنه و خوبه که بدونیم دونالد ترامپ هم کارش با فلوریدا تموم نشده. روز جمعه دونالد ترامپ هم باز به فلوریدا برمیگرده. این نشون میده که چقدر این ایالت برای هر دو کاندیدا اهمیت داره. ممنونم از تو نیوشا سارمی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. تصاویر زنده داریم از هیوستن در تگزاس، یکی دیگه از ایالت‌های کلیدی که رأیگیری زود هنگام در اون از همین الان شروع شده. هرچند قرار بود از 6 روز دیگه شروع بشه، ولی به خاطر شیوع بیماری کرونا فرماندار این ایالت اجازه داده که 6 روز زودتر رأیگیری زود هنگام شروع بشه و تا 30 اکتبر هم رأیگیری زود هنگام در این ایالت کلیدی ادامه خواهد داشت. میگم کلیدی ولی اصولاً عموماً ایالت تگزاس به دست جمهوری خواهان افتاده و احتمالاً آقای ترامپ هم دشواری چندانی برای تصاحب آرای این ایالت نخواهد داشت. آرش غفوری، تحلیلگر سیاسی از مریلند با ماست. آقای غفوری، تصویری به ما بده از وضعیت این 50 ایالت و واشنگتن دی سی و نظرسنجی ها چه میگن؟ بذاریم مستقیم بریم رو فلوریدا چون خیلی مهمه. فلوریدا همونطور که نیوشا گفت 29 تا رأی الکترال داره. اگر تو نقشه انتخابات آمریکا رو در نظر بگیریم در سال 2016 از اون ایالتایی که خانم کلینتون برده یا آقای ترامپ، اگر توی این انتخابات آقای بایدن بتونه فلوریدا رو ببره، اون وقت از هر ایالت دیگه‌ای که در انتخابات 2016 آقای ترامپ برده مهم بوده، مثل ویسکانسین 10 تا رأی الکترال، پنسیلوانیا 20 تا رأی الکترال، میشیگان 16 تا رأی الکترال، نورث کارولاینا 15 تا، آریزونا 11 تا، اوهایو 18 تا، آیووا 6 تا و گفته میشه جورجیا هم که 16 تا. هر کدوم از اینا رو، البته غیر از آیووا، هر کدوم از اینا رو ببره انتخابات رو برده. دیگه به هیچ کدوم دیگه احتیاج نداره اگه نقشه مثل قبل باشه. حتی اگر این مینیسوتا هم که میگن آقای ترامپ وضعش خوبه، آقای ترامپ ببره، اون وقت 2 تا دیگه از این بقیه رو آقای بایدن ببره، برنده انتخابات است. به خاطر این خیلی واسه بایدن مهمه و همینطور خیلی واسه آقای ترامپ مهمه. به خاطر این آقای ترامپ باید حتما فلوریدا رو ببره و ایالت بعدیش هم پنسیلوانیا است که به پنسیلوانیا رفته. نکته دوم در مورد اوانجلیکای مذهبی، گروه‌های مذهبی تندروی هستند که به آقای ترامپ خیلی رأی میدن. اینها به صورت در نقشه دموگرافیک تو آمریکا از جنوب آمریکا که میایم، یعنی از وست ویرجینیا که به سمت پایین میایم، میسیسیپی، لوئیزیانا، تگزاس، چه می‌دونم کارولینای جنوبی شمالی، توی بیشترین گروه رای دهنده هستن نسبت به بقیه آمریکا. تو فلوریدا یک مقدار کمتر نسبت به اینا، اما در میانگین آمریکا باز هم اوانجلیکاها توی فلوریدا نسبت به بقیه ایالت‌های سوینگ، ایالت سرنوشت ساز اهمیتشون بیشتره. نکته سوم، سنی که شما مطرح کردین، گروه‌های سنی بالا، یعنی بالای 65 سال به صورت معمول بیشتر به جمهوری خواهان رای میدن. تو 2016 به مراتب بیشتر رای دادن. امسال احتمالاً یک مقدار کمتر خواهد بود. و نکته چهارم کوبایی تبارها، یعنی آمریکایی کوبایی تبار که برخلاف لاتین تبارها که 70% در 2016 به هیلاری رای دادن، در انتخابات اون سال 54% به آقای ترامپ رای دادن و احتمالاً هم اونها نقش تعیین کننده‌ای حتی تو این رقم‌های پایینی که ما می‌بینیم، یعنی کمتر از 1% یا بین 1 تا 1.5% در انتخابات گذشته آقای ترامپ برنده شد بهش رای میدن. به خاطر تمام این دلایل فلوریدا اهمیت بسیار داره. ممنونم از شما آرش غفوری، تحلیلگر سیاسی از مریلند با ما. باز هم تصاویر زنده داریم از واشنگتن دی سی. مجلس سنا
میبینم که آقای شلدون وایت هاوس نماینده رود آیلند در حال صحبت هست. جلسه بررسی صلاحیت خانم امی کنی برت هست برای دیوان عالی ایالات متحده آمریکا. فارغ از اینکه آقای ترامپ برنده انتخابات بشه یا نه، رفتن خانم برت به دیوان عالی برای جمهوری خواهان بسیار مهم هست و در 4 روزی که الان روز دومش هستیم از بررسی صلاحیت او، نمایندگان سنا به خصوص دموکرات‌ها سوال‌های دشواری از خانم برت می‌پرسند. رئیس قوه قضاییه ایران ابراهیم رئیسی میگه به موضوع گردوندن متهمان موسوم به اراذل و اوباش در خیابان‌ها رسیدگی میشه و تعرض به حقوق متهم ولو این که اسمش اوباش باشه مجاز نیست. بعد از انتشار عکس‌ها و فیلم‌هایی از متهمانی که نیروی انتظامی ایران اونها رو سوار وانت کرده بود و برای تحقیر در خیابان‌ها میگردوند، انتقاداتی علیه این اقدام پلیس صورت گرفت. پگاه بنی هاشمی حقوقدان اینجا با ماست. خانم بنی هاشمی، اصولاً چه متهم چه محکوم، در واقع مجرم، آیا در قوانین جمهوری اسلامی ایران چیزی وجود داره که بشه چنین رفتاری باشون کرد؟ به هیچ عنوان ما همچین چیزی رو نه در قوانین داریم، نه انسانی، نه در قوانین کیفری ایران داریم و نه در قوانین شرعی اسلامی حتی داریم. این موضوع و توجه آقای رئیسی هم به این موضوع از وقتی به اصطلاح شروع شد که بسیاری از اساتید حقوق دانشگاه‌های مختلف به عملکرد قوه قضاییه اشکال گرفتن. اگر بخوایم اشاره بکنیم، جمهوری اسلامی که مشروعیت خودش رو از قانون اساسی سال 58 میاره، در اصل 39 به صراحت عنوان شده که حتی اگه فردی مجرم هم باشه حق این که آبروشو ببرن یا با حیثیتش بازی کنن رو ندارن. در قوانین کیفری ایران هم همینطور. ما چیزی رو به مجازات‌هایی رو به عنوان اعدام داریم، شلاق داریم، تبعید داریم، ولی چیزی به عنوان به اصطلاح کتک زدن، توسری زدن یا رفتاری که با این افراد شد رو به هیچ عنوان در هیچ ماده قانونی نداریم. به علاوه به این که در قوانین به اصطلاح بارها عنوان شده که جرم و مجازات باید با همدیگه متناسب باشه و از طرف دیگه باید مفید و فایده هم باشه. اینجا مردم بسیار سوال کردن که در حالتی که خیلی‌ها اختلاس میکنن، خیلی‌ها مثل نظیر آقای طبری که مثلا معاون قوه قضاییه هستن با جرایم سنگین همراه میشن، ولی هیچ وقت همچین رفتاری با اونا نمیشه. اما مجرمین خورده پا در اصطلاح اونهایی هستن که به خیابون آورده میشن و مجبورشون میکنن که در مقابل مردم عذرخواهی بکنن. بنابراین در اینجا ما تناسبی بین جرم و مجازات در حقیقت احساس نمی‌کنیم. از طرف دیگه ما در اینجا شاهد این هستیم که این رفتار به این صورت گرداندن اوباش و اراذل از سال 86 شروع شد به صورت گرفتن. آیا رفتارهای این چنینی موجب کاهش جرم و جنایت در ایران بوده؟ اصلا اینطور نبوده. ما با جرائمی ها همین به اصطلاح افراد کسانی هستن که از جرایم سطح پایینتر به سطح بالاتر رسیدن. حتی در شرع اسلام هم احادیث مختلفی داریم که به اصطلاح این کار رو کاملا ممنوع میکنه. بنابراین از چه از جهت مسائل قانونی، چه از جهت مسائل کیفری و شرعی، این کاملا خلاف موضوعات داخل ایران هست. پگاه بنی هاشمی حقوقدان، ممنونم از شما. اکبر عالمی، استاد و پژوهشگر سینما و تلویزیون، مستندساز و برنامه‌ساز تلویزیونی که در حال تهیه مستندی درباره کرونا بود، بر اثر ابتلا به همین بیماری درگذشت. اکبر عالمی در سال 1324 در اهواز متولد شد، سینما خواند و در لابراتوارهای استودیوهای سینمایی کار کرد و بعد برای ادامه تحصیل به اینجا در بریتانیا آمد. بعد از بازگشت به ایران اول در وزارت فرهنگ و هنر و بعد تلویزیون مشغول به کار شد. بعد از انقلاب سرپرست لابراتوار تلویزیون شد و همزمان شروع به مستندسازی هم کرد. هنر هفتم نخستین برنامه نقد و تحلیل سینمایی تلویزیون در دوران جمهوری اسلامی بود که او در دهه 70 تهیه و اجراش میکرد. ضمن تشکر از شما به خاطر توجه به این برنامه، تا برنامه دیگه از شما بینندگان عزیز خداحافظی میکنم. شب به شما خوش. عالمی در بیش از 4 دهه گذشته به تدریس سینما در دانشگاه مختلف ایران پرداخت و علاوه بر چندین پژوهش و نوشتن و ترجمه چند کتاب سینمایی، عضو فرهنگستان هنر و فرهنگستان زبان و ادبیات فارسی هم بود. از شخصیت‌ها رو داریم که اصلا غیر قابل تکراره. اگه بهزاد در غیر حیاتی بهش یک میدادی، غیر قابل تکراره. منو مأمور کنیم به عنوان پیر 75 ساله زانو بزنم و بگم اینو اومدن تقدیم کنن، نه اینکه اون بیاد تقاضا بده. اکبر عالمی دیشب درگذشت. امید حبیبی نیا همکارم اینجا در استودیو با ماست. امید، یکم بیشتر در مورد کارنامه او بهمون بگو.
یکی از خوشبختی‌های من اینه که اکبر عالمی استاد ما بود، البته برای یک مدت کوتاهی به دلیل اینکه جابجایی‌هایی شده بود در استادان، ولی خب چند نسل از دانشجویان سینما، عکاسی و هنر در واقع بهره بردن از دانش آقای عالمی. آقای عالمی در واقع خود ساخته بود، همونجوری که خودش میگه از کارگر روزمزد در وزارت فرهنگ و هنر شروع به کار کرد و با روزی 12 تا تک تومانی در واقع حقوقش بود که خودش میگفتش که وقتی اولین حقوقمو گرفتم چون موز نخورده بودم رفتم موز خوردم و از همونجا شروع کرد برای در واقع رشته سینما خوند، رفت دانشکده ادبیات و زبان انگلیسی در همزمان در 3 تا رشته داشت تحصیل میکرد، هم زبان انگلیسی و هم تئاتر و هم سینما و بعد از اون به مدرسه فیلم لندن اومد، در همینجا و فوق لیسانسش رو گرفت و بعد برگشت ایران، شروع کرد به کار در لابراتوار وزارت فرهنگ و هنر و بعد تلویزیون که بعد از در واقع انقلاب در صدا و سیما شد مسئول لابراتوارهای صدا و سیما. یکی از کارهای خیلی مهمی که اکبر عالمی در واقع انجام داده بود همین در زمینه لابراتوار بود و نجات دادن فیلم‌های تاریخ سینما. یک نمونه خیلی درخشانش اولین فیلم تاریخ سینما ایران هست که کار میرزا عکاسباشی هست که در سفرش با ناصرالدین شاه در پاریس در واقع دوربین فیلمبرداری گرفته و اولین فیلم سینما ایران رو در واقع فیلمبرداری کرده، اون رو در کاخ گلستان پیدا کرده و نجات داده بود و خودش میگه در هنر هفتم اولین بار نمایش داده شده. و یکی از نکات دیگه‌ای که داشت اکبر عالمی حالا در همه موارد دیگه این بود که در زمینه فیلمسازی مستند خیلی فعال بود و این رشته فیلمسازی مستند رو تو ایران در واقع جا انداخته بود. ممنونم از تو همکارم امید حبیبی نیا. پشت در اتاق یه آدمی من رفتم نوشتم آرزوی دیدارتان را دارم. منو همینطور پشت در اتاقش نگه داشت. تو را که میومدم گفتم که اون آقا خیلی خوب میدونه من کیم و خیلی خوب میدونه که منو 20 دقیقه پشت در اتاق خودش نگه داشته. من دیدم قدر من تو جایی که خانه واقعی من هست نمیدونن این ارزشو، دلم شکست. کریستیانو رونالدو بازیکن فوتبال تیم ملی پرتغال و تیم یوونتوس به کرونا مبتلا شده. فدراسیون فوتبال پرتغال میگه که حالش خوبه و خودش رو قرنطینه کرده. این در حالیه که رونالدو روز پیش با همتیمی‌هاش بوده که داشتن خودشون رو برای بازی با سوئد آماده می‌کردن. همکارم رضا محدث اینجا با ماست. رضا، وقتی آقای رونالدو که اینقدر تحت کنترل با اینا کرونا میگیره واقعا باید نگران بود برای وضعیت دیگران. درسته، همینطوره. شاید بتونیم بگیم مهمترین ورزشکار مبتلا شد به ویروس کرونا کریستیانو رونالدو در اردوی تیم ملی پرتغال بود. شنبه با مقابل فرانسه بازی کرد، جمعه هم تست داده بودن، تست منفی بوده. شنبه بازی کرد با کلیان امباپه. اتفاقا خوشبش میگن من چند جا دیدم که میگفتن حالا کلیان امباپه هم باید مراقب باشه. عکسی که اشاره میکنین رو رونالدو دیروز تو توییترش گذاشته بود هنگامی که داشتن به همراه تیم غذا میخوردن. که عکسی هم هست، واقعا تمام اعضای تیم هستن. فدراسیون فوتبال پرتغال گفته که بعد از اینکه نتیجه آزمایش تست کرونا رونالدو مثبت شد، از بقیه اعضای تیم تست گرفته شده. تمرین صبح تعطیل کرده بودن که بتونن تست بگیرن. تست بقیه اعضای تیم منفی بوده. فرد واقعا جالبه، یه نفر هست می‌بینیم که با هم نشسته در کنار هم غذا می‌خورن و یه نفر مثبت میشه، بقیه منفی بوده. از تیم ملی کنار گذاشته شده، رفته قرنطینه. مسابقه‌ای بوده که فردا در چارچوب مسابقات لیگ ملت‌های اروپا مقابل سوئد داشتن. به هر حال از ترکیب تیم کنار گذاشته، رفته قرنطینه. نکته مهم برای یوونتوس میتونیم بگیم که شنبه قطعاً رونالدو بازی مقابل کروتونه رو از دست خواهد داد. بازی سه شنبه هفته آینده اولین مسابقه یوونتوس مقابل دینامو کیف در مرحله گروهی مسابقات لیگ قهرمانان اروپا. اما فردا باید بگم که جالب‌ترین نکته اینه که تقابل مسی و یوونتوس، بارسلونا یوونتوس، رونالدو و مسی قرار بود چهارشنبه هفته آینده، یعنی 15 روز دیگه از امروز باشه، دیدار تیم‌های یوونتوس و بارسلونا در مرحله گروهی لیگ قهرمانان اروپا. اون بازی حضور رونالدو در حاله از ابهامه، چون قرار بود بعد از چندین سال بالاخره این دوتا رو در روی هم قرار بگیرن در
تقابل باشگاهی. حالا اون بازی باید ببینیم که چی میشه. آیا به هر حال 15 روز 14 روز گذشته تستش منفی میشه؟ قوانین یوفا چی است؟ من چند جا خوندم که گفته بودن باید حداقل 5 روز قبل از یک مسابقه فوتبالی که در حوزه یوفا انجام میشه تست منفی باشه. البته الان شایعات زیاده، باید منتظر ببینیم که چه اتفاقی میفته. آیا رونالدو میتونه تو اون بازی باشه یا نه، که خیلی برای هوادارهای فوتبال مهمه. بله، خبر مهم و خوب اینه که فعلا حالش خوبه. حالش خیلی خوبه. آره، من امیدوارم که در یوونتوس پلی استیشن حداقل حالش خراب نباشه، چون تیم محبوب منه در اونجا. ممنونم از تو رضا محدث اینجا در 2 هفته نمیتونی ازش استفاده بکنی تو پلی استیشن هم نمیشه. ایداد بیداد. ممنونم از تو. یک کلیپ جالب دانشگاه استنفورد منتشر کرده، نمیدونم شاید در شبکه‌های اجتماعی دیده باشید. پریشب که پل میلگرام نوبل اقتصاد رو برد، کمیته نوبل نتونست باهاش تماس بگیره. برای همین همسایه و همکارش رابرت ویلسون که با اون اتفاقا مشترکاً این جایزه رو برده، نصف شبی در خونش رو زد و خبر داد که چه خفته ای رفیق که نوبل رو بردیم. Paul? Paul? It's Bob Wilson. Yeah. You won the Nobel. You've won the Nobel Prize. And so they're trying to reach you, but they cannot. They don't seem to have a number for you. We gave them your cell phone number. Yeah, I have. Wow. Okay. Yeah. Okay. Will you answer your phone? You need to let them be able to call you. خب با این تصاویر میرسیم به پایان تیتر اول امشب. بگم بهتون که فردا در خدمت شما نیستیم، ولی به جاش برنامه ویژه‌ای برای انتخابات آمریکا ترتیب داده شده. دلتنگی نکنید، شنبه برمیگردیم.